Hello and welcome to the next video in the Life of Jesus series. سلام، به ویدئوی بعدیمون که درباره زندگی عیسی هست خوش اومدید. We're going to be in Matthew chapter 8 for this one. قراره که برای این ویدئو توی متی باب 8 صفحه 1262 باشیم. And we're going to look at a healing. که قراره اینجا در مورد یکی از قسمت‌هایی که عیسی شفا میده کسی رو صحبت کنیم. Now just quickly to give the context. اول فقط یک پیش زمینه از این بخش بهتون بدیم. The last video we looked at, we saw Jesus pick his 12 disciples and he was in a mountain. توی ویدئوی قبلی که با هم خونده بودیم با هم دیدیم که عیسی وقتی بالای کوه بود 12 تا رسولش رو انتخاب میکنه. And we're actually missing out 3 chapters of Matthew chapters 5 to 7. و بعد 3 باب رو از بابهای 5 تا 7 رو دیگه نخوندیم. Because that's a big lot of teaching by Jesus called the Sermon on the Mountain. چون این بابها یعنی بابهای 5 تا 7 متی یک سخنرانی بزرگی هستش توسط عیسی که معروفه به تعالیم عیسی بالای موعظه بالای کوه. Now there's a separate series of videos on that on this channel. در مورد این بخش‌ها یعنی موعظه بالای کوه یک مجموعه ویدیوهای جدا داریم. The reason we're not doing them in this series is because remember this series is looking at the life of Jesus. دلیلش که توی این سری مجموعه از ویدیوهامون در مورد اون 3 باب نمیخونیم اینه که هدف از این مجموعه ویدیوها این بود که در مورد زندگی عیسی صحبت کنیم. Almost looking at the story of his life. و در مورد داستان‌هایی که توی زندگیش پیش اومده بود صحبت کنیم. And what we can learn about him from the interactions he has with people. و ببینیم وقتی عیسی با مردم در ارتباط بوده چه چیزهایی میتونیم ازش یاد بگیریم و درس بگیریم از اون رفتارها. And that's why we're not looking at the Sermon on the Mount in this series. به خاطر همینه که توی این مجموعه ویدیوهامون در مورد موعظه بالای کوه نخواهیم خوند. But the story of Jesus we start again in Matthew chapter 8 and verse 5. داستان عیسی رو ادامه میدیم از متی باب 8 و آیه 5. So let's read verses 5 and 6. آیات 5 و 6 رو با هم میخونیم. چون عیسی وارد کفرناهم شد یک نظامی رومی نزدش آمد و با التماس به او گفت سرور من خدمتکارم مفلوج در خانه خوابیده و سخت درد میکشد. So Jesus is approached by a Roman centurion. خب پس یه نظامی رومی میاد پیش عیسی. Now there's a parallel passage to this in Luke chapter 7 verses 1 to 10. توی لوقا باب 7 آیات 1 تا 10 هم داستانی به مشابه همین اومده. Which also tells this story. که دقیقاً همین داستان رو اونجا هم گفته شده. We've picked the Matthew version to read. ما امروز برای اینکه این داستان رو بخونیم متی رو انتخاب کردیم برای خوندن. Now, if you read the Luke one, it looks as if it disagrees with Matthew. اگر همین داستان رو توی لوقا نگاه کنیم به نظر میرسه که جاهای مخالف چیزیه که اینجا میخونیم. Because the Luke one doesn't say the centurion went to see Jesus, it says he sent his servants to see Jesus. چون که توی انجیل لوقا گفته که این نظامی رومی خودش به حضور عیسی نمیره بلکه یکی از خادمینش رو میفرسته پیش عیسی. This isn't Matthew and Luke disagreeing. این به این معنی نیستش که متی و لوقا سر این قضیه با هم موافق نبودن. Because the centurion sent the people on behalf of him to talk to Jesus. چون اون نظامی کسی رو از طرف خودش میفرستاد که با عیسی صحبت کنه. Then Matthew just says the centurion asked Jesus to come to him. واسه همین متی گفته که خب چون یکی رو از طرف خودش فرستاده پس اینطوری گفته که نظامی به سمت عیسی اومده. So there's no disagreement. واسه همین هیچ تفاوتی بین این دو وجود نداره. جفتش یه جور هستن. Just Matthew's gospel is cutting out a lot of the details so it can focus on some different things. فقط دیگه انجیل متی بعضی از جزئیات رو استفاده نکرده و نگفته که بتونه بر قسمت‌های مهمتر تمرکز کنه. But as we see, the centurion tells Jesus, my servant is really bad and suffering. خب حالا این نظامی به عیسی میگه که یکی از خادمین من بسیار مریضه و داره درد میکشه. And he wants Jesus to come and help. و از عیسی میخواد که بیاد و کمکش کنه. And of course Jesus
offers his help in verse 7. و خب تو آیه 7 اگر نگاه کنیم میبینیم که عیسی هم کمک میخواد بکنه. عیسی گفت من میآیم و او را شفا میدهم. So Jesus says, of course, I will come to your house where he is. I will come and heal him. پس عیسی بهش میگه که البته که میام به خونت و شفا میدم اون خادمت رو. But look at what the centurion says in verse 8. حالا آیه 8 رو بخونیم ببینیم نظامی به عیسی چی میگه. نظامی پاسخ داد سرورم شایسته نیستم زیر سقف منایی، فقط سخنی بگو که خدمتکارم شفا خواهد یافت. The centurion says, no, Lord, I don't want you to come to my house. پس این نظامی به عیسی میگه که نمیخوام تو به خونه من بیای. He says, I'm not worthy. و میگه که من انقدری لایق و شایسته نیستم که تو بیای خونه من. The reason he says this is because he was a non-Jew. دلیلش هم این بود که این نظامی یک غیر یهودی بود. He was a Roman centurion. یک نظامی رومی بود. And he knew that if Jesus came to his house, the house of a non-Jew, و این رو میدونست که اگر عیسی به خونه این آدم بیاد، آدمی که غیر یهودی هست، then all the Jews would be very angry at Jesus and think he was unclean because he'd gone to the house of a non-Jew. اینجوری باقی یهودی ها از عیسی بعدشون می اومد و بهشون میگفتن که عیسی رفته خونه یک شخصی که ناپاک هست و به منزل اون رفته و ناپاک شده. And he doesn't want to get Jesus into trouble or make his life harder. و نمیخواست با انجام این کار عیسی رو به درد سر بندازه و کاری کنه که زندگیش سخت تر بشه. So he says, no, please don't come. I know you don't have to. You can heal him with just a word. واسه همینه که بهش میگه که نه تو به خونه من نیا. میدونم که مجبور نیستی به خونه من بیای برای شفا دادن خادمم. میتونی فقط کلامی بگی و اون شفا پیدا کنه. And then he says something which really shows how deep his faith is. و بعد چیزی میگه که ایمان عمیقش رو نشون میده. Verse 9. آیه 9 رو میخونیم. زیرا من خود مردی هستم زیر فرمان، سربازانی نیز زیر فرمان خود دارم. به یکی میگویم برو میرود و به دیگری میگویم بیا میآید. به غلام خود میگویم این را به جای آر به جای میآورد. So the centurion compares himself to Jesus. خب اینجا این نظامی داره خودش رو با عیسی مقایسه میکنه. He says, I'm a man who is under authority. میگه که من خودم هم کسی هستم که زیر دست کس دیگه هستم. And what he meant is, above him was the Roman emperor. He was working on behalf of the Roman emperor. وقتی میگه من کسی هستم که زیر فرمان هستم داره به امپراتوری روم قیصر اشاره میکنه که اون بالاتر از این مرد هستش و میتونه بهش دستور بده. So when he told one of his soldiers to go and do something, that soldier would. بنابراین اگر این نظامی به یک سربازی بگه برو و کاری رو انجام بده، اون سرباز این کار رو میکنه. Because the Roman emperor had given this authority to the centurion to command people on behalf of the emperor. چون امپراتوری روم این دستور رو به این نظامی داده که بتونه بر سربازان دیگه فرمانروایی کنه و به اونها دستورات رو بده. پس به گونه‌ای این نظامی داره از جانب یا از طرف امپراتوری روم این کارها رو انجام میده. And he says, I know you're like this as well, Jesus. و بعد بهش میگه که میدونم که تو هم همینجوری هستی. You have the authority of God above you. God has given you authority to act. به عیسی میگه که میدونم که تو هم زیر فرمان خدا هستی و خدا این اقتدار رو به تو میده که از جانب اون این کارها رو انجام بدی. God has given you all the power and authority. خدا به تو تمامی قدرت و اقتدار رو عطا کرده. So of course I know you don't have to come to my house. بنابراین مطمئنا میدونم که برای انجام این کار مجبور نیستی حتما به خونه من بیای. You can just say the word and God's power will heal my servant. میتونی فقط کلام رو بگی و با قدرت خدا خادم من شفا پیدا میکنه. And this is really powerful. خب این چیزی که داره میگه خیلی خیلی مهمه. Because the Roman centurion is saying, I believe, Jesus, that you have come from God. چون با این حرف داره میگه که این نظامی داره میگه که من ایمان دارم که از سمت خدا اومدی تو. Loads of people in Israel wouldn't accept this. خیلی از آدم‌هایی که تو اسرائیل زندگی میکردن چنین چیزی رو قبول نکرده بودن. Remember, they thought Jesus was a false prophet or a madman. اکثرشون فکر میکردن که عیسی یه نبی دروغینه یا اصلا یه آدم دیوونه است. So even the Jews didn't accept Jesus as the Son of God or sent from God. پس حتی یعنی یهودی ها هم عیسی رو به عنوان پسر خدا یا کسی که از سمت خدا اومده قبولش نمی‌کردن.
But here was a non-Jew who they hated who does realize that Jesus is definitely from God. ولی الان اینجا در مورد یک غیر یهودی میخونیم، یک کسی که رومی هستش و یهودی‌ها از غیر یهودی‌ها متنفر هستن، ولی این آدم که غیر یهودی هست به عیسی ایمان داره و میدونه که از سمت خدا اومده. Jesus is amazed. و به خاطر همینم عیسی شگفت زده میشه. Verse 10. آیه 10 رو میخونیم. عیسی چون سخنان او را شنید به شگفت آمد و به کسانی که از پیش می آمدند گفت آمین به شما میگویم چنین ایمانی حتی در اسرائیل هم ندیدم. So it actually says Jesus was amazed. He almost stopped and was like, wow. خب دقیقا داره میگه که عیسی شگفت زده شد، یعنی موند و متعجب شد از چیزی که این مرد داره میگه. And he actually turns to all the crowd and says, have you seen this? و به تمامی آدمایی که اونجا بودن میگه که دیدین چی میگه؟ He says, this person's faith is greater than anyone's that I've seen in Israel. به همه اون آدمایی که اونجا وایسادن میگه که میبینید که ایمان این مرد از تمامی آدمایی که تو اسرائیل زندگی میکنن هم بزرگتر و بیشتره. He had complete faith in Jesus coming from God and being able to act on God's behalf. کاملا به این ایمان داره که عیسی از سمت خدا اومده و میتونه از جانب خدا این کارها رو انجام بده. And Jesus says, this faith is amazing. و بعد در ادامه میگه که چنین ایمانی شگفت انگیزه. There's only 2 times in the Gospels when it said Jesus is amazed. تنها تو اناجیل 2 بار در مورد این قضیه گفته شده که عیسی از یه چیزی شگفت زده میشه. One of them is here when he's amazed at someone's faith. یک بارش همینجا هستش که از ایمان این شخص شگفت زده شد. The other one is a bit later where he's amazed at someone's lack of faith. دفعه دوم یه مقدار جلوتر هستش که بعدها بهش میرسیم، جایی هستش که از فقدان ایمان یک شخصی شگفت زده شده بود. So we get an interesting insight into Jesus' character here. که با وجود این دونستن اینها میتونیم یک بخش جالبی از شخصیت عیسی رو یاد بگیریم. The things which really amaze him are lots of faith or no faith. اینکه چیزی که بیشتر از هر چیزی عیسی رو شگفت زده میکنه اینه که یک ایمان خیلی بزرگی رو ببینه یا فقدان ایمان رو ببینه. When he sees someone who people wouldn't expect to have faith, to have good faith, it amazes him. چیزی که وقتی که یه نفری رو میدید که انتظار نداشت ایمان داشته باشه و باور کنه، ولی اون شخص باور میکنه و ایمان بزرگی داره، چنین چیزی عیسی رو شگفت زده میکنه. And when he sees someone who he would expect to have faith and they don't, that also amazes him. و حتی کسی که انتظار میره ایمان داشته باشه و باور کنه ولی اون باور نمیکنه و ایمانی نداره و این فقدان ایمانش رو نشون میده، این هم باعث شگفتی عیسی میشه. So let's read verses 11 and 12. حالا بیاین آیات 11 و 12 رو بخونیم و ادامه بدیم. و به شما میگویم که بسیاری از شرق و غرب خواهند آمد و در پادشاهی آسمان با ابراهیم و اسحاق و یعقوب به سر یک سفره خواهند نشست. اما فرزندان این پادشاهی به تاریکی بیرون افکنده خواهند شد، جایی که گریه و دندان بر هم ساییدن خواهد بود. And he says something here the Jews wouldn't have liked. اینجا هم یه چیزی داره میگه که عیسی چیزی میگه که یهودی‌ها خوششون نمیاد از این. He talks about the time of the kingdom when Abraham, Isaac and Jacob would be there. داره در مورد زمانی صحبت میکنه که پادشاهی فرا میرسه و ابراهیم و اسحاق و یعقوب اونجا هستن. And he says many will be there from the east and the west. و میگه که خیلی ها از شرق و غرب هم اونجا قرار باشن. He's saying many Gentiles, many non-Jews will be there. و با گفتن این حرف منظورش اینه که خیلی از غیر یهودی ها قراره از جاهای مختلف بیان اونجا تو پادشاهی باشن. But in verse 12 he says the subjects of the kingdom will be thrown out. ولی توی آیه 12 گفته که اما فرزندان این پادشاهی بیرون افکنده میشن. And by this he means the Jews. منظورش هم از این فرزندان پادشاهی همون یهودی ها هستن. Not all Jews, but these Jews that are around when he is. نه همه یهودی ها، بلکه فقط این یهودی هایی که اون موقع داشتن زندگی میکردن و ایمان نداشتن. He's giving a warning to these Jews. پس داره با این حرف بهشون یه هشدار میده به یهودی ها. He's saying you're not accepting me, so if you don't, you won't be there in the kingdom, you'll be thrown out. بهشون میگه که شماها من رو قبول نمی‌کنین و با انجام این کار موقع پادشاهی شما از پادشاهی بیرون انداخته میشین.
And all these non-Jews who you hate, they will all come into the kingdom because they accepted me. و تمام غیر یهودی هایی که یهودی ها ازشون متنفر هستن به پادشاهی وارد میشن به خاطر اینکه عیسی رو قبول کردن. And then he turns back to the centurion in verse 13. تو آیه 13 دوباره حالا برمیگرده و به نظامی یه چیزی میگه. سپس به آن نظامی گفت برو مطابق ایمانت به تو داده شود. در همان دم خدمتکار او شفا یافت. And he says, look, go, your servant is healed. پس به این نظامی میگه که برو خادمت شفا پیدا میکنه. And the servant was healed. که خادمش هم شفا پیدا کرد. So it's a story of a healing. خب پس این داستان در مورد شفا پیدا کردن یه آدمه. And we see that Jesus has many times he heals someone who asks for it. و میبینیم که اغلب بیشتر مواقع وقتی مردم میخواستن از عیسی، عیسی اونها رو شفا میداد. But again, let's think about that insight into Jesus' character. حالا بیاین دوباره برگردیم و به شخصیت عیسی و افکار عیسی فکر کنیم. He's amazed when he sees lots of faith or lack of faith. وقتی که ایمان زیادی رو میدید یا فقدان ایمان رو میدید، هر دو اینها باعث شگفتی عیسی میشد. He didn't care that the Jews hated this Gentile. He would heal anyone who needed. عیسی اصلا اهمیتی نمیداد که یهودی ها از غیر یهودی ها متنفر بودن. با وجود این باز هم یا غیر یهودی ها رو شفا میداد. But the thing which amazed him here was that this man's faith was greater than all of the Israelites. ولی چیزی که بیشتر از همه باعث شگفتی عیسی شد، ایمان این آدم غیر یهودی بود که بیشتر و بیشتر از تمامی یهودی ها و بنی اسرائیل بود. And we can have the same effect on Jesus. ما هم دقیقا میتونیم چنین تأثیر روی عیسی بذاریم. We have faith, hopefully, as believers. ما امیدواریم که به عنوان ایماندارهای عیسی مسیح ما همون امید درست رو و ایمان درست رو داشته باشیم. And Jesus expects to see us living faithful lives. و عیسی هم حالا با وجود اینکه میگیم ایمان داریم از همون انتظار داره که زندگی درستی داشته باشیم. If we don't and we live bad lives, اگر این کارو نکنیم، یعنی اگر تو زندگیمون بد زندگی کنیم و کارهای بد انجام بدیم، we can actually amaze Jesus at our lack of faith. با این کار با فقدان ایمانی که تو زندگیمون نشون میدیم باعث شگفتی عیسی میتونیم بشیم. Maybe he would be amazed that someone who knew about his death still didn't have the faith to follow him. یا مثلا اینکه میدونه یک شخصی در مورد مرگ عیسی میدونست و این حقایق رو میدونسته ولی هیچ تغییری در اون شخص ایجاد نشده و هنوز هم زندگی خودش رو ادامه میده، این هم باعث شگفتی عیسی میشه. Or maybe we could amaze him if our faith is great and we are so committed to him. همچنین اگر ایمان فوق‌العاده‌ای داشته باشیم و خودمون رو کاملا وقف عیسی کنیم، این هم باعث شگفتی عیسی میشه. The lesson is when we see Jesus, we want him to be amazed at us. پس درسی که میگیریم اینه که وقتی عیسی رو میبینیم دلمون میخواد عیسی به خاطر ماها شگفت زده بشه. For the right reason. به دلیل درستی. We want him to be amazed at how much we've given ourselves for his cause. میخوایم به خاطر وقف کردن خودمون به عیسی و ایمانمون عیسی شگفت زده بشه. Not to make him amazed because we knew we had everything and we threw it away. نه اینکه عیسی رو بشناسیم ولی کارهای بد تو زندگی انجام بدیم و ایمانمون نشون ندیم و بخوایم از این جهت عیسی رو شگفت زده کنیم. We knew all about him and God and wasted our lives by not really committing to him. اینکه همه چیز رو در مورد خدا میدونیم ولی همه چیز رو هدر دادیم. توی زندگیمون خودمون رو وقف خدا و عیسی نکردیم. اینم باعث شگفتی عیسی میشه. So let's make Jesus amazed for the right reasons. پس بیاین عیسی رو با انجام کار خوب شگفت زده کنیم و با ایمان درستمون. Thank you. ممنون که گوش دادید.